درود، خیلی خوش اومدی به این ویدیو دیگه. با من نازی هستم و اینجا کانال پرفیوم نازه. همونطور که از تامنیل متوجه شدین، امروز میخوام کالکشن آیدول از برند لانکوم رو مورد بررسی قرار بدم. به جرئت میتونم بگم یکی از بهترین کالکشن های عطر روزی هستش. ماها معمولا در مقابل عطرهای روزی یه گاردی داریم، همش احساس میکنیم گلابگون باید باشن، بوی گلاب بدن. برعکس ما اروپایی‌ها خارجی عاشق عطرهای روزی هستن، چون فوق‌العاده عطرهای لطیف، زنانه و در ضمن رمانتیکی هستن. حالا تو این ویدیو در مورد کالکشن آیدول با هم صحبت میکنیم و دو تا از عطرهای پرفروش و محبوبش رو هم مورد بررسی قرار میدیم و در انتهای ویدیو یک نکته میخوام بهتون بگم در مورد خرید عطر. پس با من همراه باشین. بریم ببینیم میتونم نظرتون رو در مورد عطرهای روزی عوض بکنم یا نه. البته همه عطرهای روزی نه، عطر آیدول فوق‌العاده است. بچه‌ها آیدول تلفظ انگلیسیشه، ایدول تلفظ فرانسویشه، حالا فرقی نمیکنه هر کدوم. برای سال 2019 یک نسخه با تراوت، زنانه، رایحه گلی چای پری متعادل تقریبا تمام 4 فصل میتونید ازش استفاده کنید و باید بهتون بگم نسخه پرفروشش هم هستش. همه رنج سنی میتونن از این عطر استفاده بکنن. فوق‌العاده عطر تمیز، زنونه، لطیف، رمانتیکی هستش. شیشه‌ش هم خیلی جالبه، یه حالت شیشه کتابی طوری داره، مخصوصا برای توی کیف گذاشتن که عالیه. برعکس این عطرهای گرد و قلمبه‌ای که وقتی می‌خوایم بذاریم تو کیفمون سخته، یه حالت کتابی داره. کلا این عطر 14 تا فلنکر داره، البته همه‌شو نمیشه استفاده کرد. یه سرش لیمیتد ادیشنه، فکر کنم یه دونم عطر مو داره، 7 تاشو میشه استفاده کرد. من میخوام نسخه نکتار رو این تستش رو مورد بررسی قرار بدم، چون این دو تا نسخه هم یکی از پرفروش‌ترین ها و محبوب ترین هاش هستن. نسخه اصلیش که همونطور گفتم برای سال 2019، برای سال 2020 فلنکر اینتنسش اومده به بازار. بعدی آورا هستش برای سال 2021، نکتار برای سال 2022، ناو برای سال 2023، پاور برای سال 2024 و اودو تویلتش هم برای سال 2024. میدونین که نسخه اودو تویلت معمولا پخش بوی خیلی خوبی داره و نسخه دو پرفیوم معمولا ماندگاری های خیلی خوبی دارن. در مورد نسخه نکتار باید بهتون بگم یک عطر شرقی وانیلی معتدله، معمولا میتونید 4 فصل ازش استفاده بکنید، ولی برای زمستون ممکنه یکم لطیفتر بشه، یکم کم رنگتر بشه، حالا احتیاج باشه پاف زیادی ازش بزنید. چیزی که این عطر من رو مجذوب خودش کرد نوت پاپ کورن بود. خیلی دوست داشتم بدونم کنار اون روایح روزی چطوری اومدن یه نوت پاپ کورن گذاشتن. پاپ کورن کره‌ای نمکی، اون بوی پاپ کورن اصلا آدمو دیوانه میکنه. ولی باید بهتون بگم احساس میکنم فقط یه حالت تبلیغاتی داشته، یا حداقل منظورشون پاپ کورن کاراملی بوده، چون من نوت کاراملی داخل این عطر پیدا نکردم. آکوردهای این عطر روز، وانیل، کارامل، شیرین و گلیه. خودتون حدس بزنید چه عطر زیباییه. نوت‌های اولیه‌اش گراس روز، ترکیش روز و نوت‌های میانیش کارامل، پاپ کورن و نوت پایانیش وانیل. در مورد روز گراس باید بهتون بگم بچه‌ها گرون قیمت، لوکس، یک رایحه نرم و عسلی داره و طبیعی و شیکه. در مورد روز ترکی همونطور که میدونید خیلی قوی، شیرینه، گاهی وقتا هم یه حس ترشی و ادویه‌ای هم به عطر میده و روز معمولی هم که ساده‌تر و سبکتره. این عطر پخش بوی خیلی خوبی داره، ماندگاری خیلی خوبی داره. دیگه لانکوم دیگه اگه نداشته باشه که دیگه هیچی. روی پوست من تا 4 ساعت دوام خوبی داشتش، ولی بعد از 4 ساعت دیگه کم رنگ شدش، ولی نزدیک به 12 ساعت به راحتی میتونستم روی پوستم احساسش بکنم. رایحه جوون، شیرین و در ضمن اغواگری هم داره. بچه‌ها دی عطر اصلی رو داخل خودش داره و باید بهتون بگم که به به، خیلی ابتدا که اسپری میکنید فرش و تازه است، فوق‌العاده است. اولش که اسپری میشه به هیچ عنوان بوی روز رو ازش دریافت نمیکنید. فرش تازه است، بعد یواش یواش شروع میشه به عمیق شدن، دوست داشتنی شدن.
یک عطر شیرین، روزی، کاراملی، وانیلی. اصلا روزش گلابگون نیست، عاشقشم. اگه یه عطری بخواین که خیلی جدی نباشه، بخواین محیطای دوستانه ازش استفاده بکنین، جمعای دوستانه، محیطایی که حالا حالت نیمه رسمی دارن، یا حتی قرارهای عاشقانه اگه بخواین ازش استفاده کنین، قرار 2 نفره، برای محل کار، اگه محل کارتون خیلی جدی و رسمیه بهتون پیشنهاد نمی‌کنم. برای دانشگاه میتونه خیلی نسخه خوبی باشه، چون نسخه دخترانه‌ای هستش. از 20 سال به بالا به راحتی میتونید استفاده کنید دیگه، تا 40 سال. حالا 40 سال باید دل شادی داشته باشیم مثل من چون من این نسخه رو خیلی دوست دارم. واقعا بهتون پیشنهاد میکنم یک عطر روزانه تقریبا 4 فصل میتونه عطر امضاتون باشه. باید بهتون بگم این عطر 100 میلی $157. برای بلاند بای کردن باید بهتون بگم که کلا این کالکشن عطرهای سیفی داره. خیلی عطرهای پیچیده و خاصی نیستن، منتظر یه رایحه عجیب و غریب نمیخواد باشین. یک رایحه روزی، اگه عطرهای روزی رو دوست دارین 100% بهتون پیشنهاد میکنم، چون اصلا حالت گلابگونی نداره به هیچ عنوان. اگه تا الان کانال رو سابسکرایب نکردین، همین الان این کار رو انجام بدین تا ویدیوهای بعدی رو از دست ندین. در مورد اینتنس باید بهتون بگم، اینتنس هم دی ان ای نسخه اصلی رو داخل خودش داره. اگه یک عطر بالغ‌تر، جدی‌تر برای محیط‌های رسمی، برای محیط‌های اداری میخواین، اینتنس واقعا فوق‌العاده است. ولی خب اغواگر نیستش، یکم جدی تره. چوبی رایحه‌ای که داخلش داره. نسخه اینتنسش برای سال 2020 چایپر گلی هستش و از نظر پخش و ماندگاری که فوق‌العاده است، یعنی فرقی نمیکنه با نکتار زیاد، چون اونم روی پوستم امتحان کردم. 2 ساعت ماندگاری خوبی داشت روی پوست من، برایتی میتونستم احساسش بکنم. دیگه رفته رفته تا 8 ساعت میتونستم احساس کنم، دیگه 12 ساعت فقط میدونستم یه عطر اینجا هست. اونقدری واضح نبودش، ولی این همه ساعت رو پوست من موندن فوق‌العاده است. آکوردهای این عطر که باعث میشن این عطر یکم جدی تر بشه: چوبی، روز، مشک، مرکبات، گلی، پودری، گلهای سفید، نعنای هندی، وانیل و بالزامیک. نوت اولیه این عطر پرتقال تلخ یا همون بیتر اورنج، پرتقال ماندارین. نوت میانیش ترکیش روز، گرس روز، ماسک یا همون مشک و یاس مصری، یاس سامباک و یاس. یاس رو زیاد من تو این عطر احساس نکردم، فقط باعث شده این عطر غنی‌تر بشه. نوت پایش هم که نعنای هندی، چوب کشمیر، وانیل ماداگاسکار، چوب صندل و آکاسیا و سدر. رنج سنی که بهتون گفتم دیگه، این از زنونه و بالغ‌تر هستش دیگه، از 40 سال به بالا به راحتی میتونن از این عطر استفاده کنن. برای بلاند بای کردن هم سیفه، چون عطر گلی چوبیه. وقتی میگم چوبی، نرین تو اون فازی که احساس کنین یه عطر مردونه یکم ابتداش احساس میکنم ترش‌تر از نکتاره. اینم فوق‌العاده است. عطر نکتار خیلی فرشتر و تازه تر بود، این خیلی غنی‌تر و فوق‌العاده است. اصلا روزش فوق‌العاده است، محشره. یعنی واقعا بهتون پیشنهاد میکنم امتحانش بکنید. اگه همیشه دنبال یه عطری بودین که روز داشته باشه ولی حالت گلابگون نداشته باشه، فوق‌العاده است. اون حالت چوبیش خیلی این عطر رو غنی کرده. شیرینه ولی فوق‌العاده شیرینی متعادلی داره. اصلا شیرینی زننده‌ای نیست. فوق‌العاده خانومانه، رسمی، شیک، بالغ. از نظر همسرم هم که اینتنسش خیلی جذاب‌تر بود.
بچه عطر اینتنسش هم باز معتدله، تقریبا 4 فصله، ولی تو فصلایی که دیگه هوا خیلی گرم میشه زیاد جذاب نیستش، یا حداقل باید پاف کمتری ازش استفاده بکنید. این هم عطری هستش که پتانسیل عطر امضا شدن رو داره، مثل نکتار، مثل آیدول اصلی. و باید بهتون بگم اگه یک عطر روزانه دخترانه بازیگوش میخواین که زیاد جدی نباشه، نکتار رو بهتون پیشنهاد میدم. و اگه یکم عطر بالغ‌تر با یک رایحه ملایم و زنونه میخواین، اینتنس رو بهتون پیشنهاد میدم. برسیم به اون نکته‌ای که قرار بود بهتون بگم. اگر رفتین داخل یک عطر فروشی و دیدین کل کالکشن یک مجموعه هستش، مثلا همین کالکشن آیدول، تقریبا تمام عطرهای این کالکشن دی ان ای عطر اصلی رو داخل خودشون دارن. خب اگه حداقل از بین این 7 3-4 تاش هم رو دستتون اسپری کنید، تشخیصشون خیلی سخت میشه. بهتون پیشنهاد میکنم توی این مواقع وقتی با کل کالکشن آشنا نیستین، نسخه اصلی رو تهیه بکنید. معمولا نسخه های اصلی خیلی عطرهای سیف تری هستن، معمولا 4 فصلن، متعادل و با تراوت هستن و همه پسندن تقریبا. فلنکرها دیگه یکم عجیب و غریب میشه، یه سری حالا چوبی میشه، یه ذره خنک‌تر میشه، یه ذره شیرین‌تر میشه، ولی نسخه اصلی معمولا سیف ترینه. اگر بیاین ویدیوهای منو ببینین و با این نسخه دیگه‌اش آشنا بشین، خب خرید کردن براتون راحته. ولی اگه آشنا نباشین یکم براتون سخت میشه. مثلا کالکشن لیپ، اصلا انقدر این عطرها شبیه هم دیگن، روی دستتونم 3-4 تاشو اسپری کنید، هر چقدر بو کنید نمیتونید تشخیص بدید تفاوتاشون رو، خیلی شبیه هم دیگن. تو این مواقع بهتون پیشنهاد میدم که نسخه اصلی رو خریداری بکنید، مخصوصا اگه بخواید کادو بدین به کسی یا تایم کمی داشته باشین برای اینکه حالا این عطرها رو بخواید تجزیه و تحلیلشون بکنید. نسخه اصلی معمولا سیف ترینه. خیلی ممنون که تا انتهای ویدیو همراه من بودین. شاد و خوشبو باشید. خدا نگهدار.